من فکر میکنم بازار مالی مثل یک انسان زیبا میمونه که اگه فکر کنه ما به خاطر پولش دوستش داریم رهامون میکنه و ناراحت میشه. بچه‌ها رو داشتم میدیدم، نمیشه عاشق بازار و این کار نباشی و اینجوری بهش زل بزنی. دوست دارم هر کاری که انجام میدم خیلی زود نتیجهشو ببینم. به خاطر همین کار ترید رو واقعا دوست دارم. اینکه حالا مثل من عجولی. ولی این نوع ورودا که تو کلاس یاد گرفتیم 90% ضرر رو فیلتر میکنه. شاید بگم 99 تا. ممنون، مرسی که تبلیغ ما رو میکنی. آدم خوششانسی هستید یا نه؟ قطعاً بله. تمام اشتباهاتی که تو حوزه معامله‌گری انجام میدی بخشی از تکامل معامله‌گریته. اصلاً خودت سرزنش نکن. یه فایل صوتی دارم، نه در یوتیوبه که الان تامنلش رو براتون بذارد. آیا ترید موبیلیتی دارد؟ اینو کامل واقعیتش رو توضیح دادم که این گونه نیست. همه چیز با یه رویا شروع شد. من با یه تریدر ازدواج میکنم. قطعاً آره. قطعاً بله. اصلا آماده بودی بگم بگی آره. بریز دیگه. سلام سلام سلام. به قسمت 4 خوش اومدید. دیگه به پایان فصل اولمون نزدیک میشیم. هفته بعد البته برای ضبطش دیرتر پخش میشه، ما فینال رو ضبط میکنیم. فصل دوممون که 5 قسمت اونجا هم ضبط خواهیم داشت، قوانینش عوض میشه، طور دیگه ای قرار هست که در خدمتون باشیم که توضیح میدیم. امروز بازار نرمال، خبری نداریم، رو به وقت ایران ساعت 6 معامله میکنیم و سشن بورس آمریکا رو میگیریم. همین، سرتون رو درد نیارم. بریم با قوانین برنامه آشنا شیم و بریم سر مسابقه. افسانه قلیچخانی. خب بریم با اولین شرکت کننده این قسمتمون آشنا بشیم. خانم قلیچخانی یه نسبت فامیلی با اون خانم قلیچخانی دارن، لطف کردن تشریف آوردن. خب بفرمایید یه معرفی بکنید، از کجا شروع کردید، سن، تحصیلات دوست دارید بگید. در ابتدا سلام عرض میکنم خدمت بینندگان عزیزی که ما رو دارن تماشا میکنن. من افسانه قلیچخانی هستم، 38 سال سن دارم و اینکه شغلم حسابرسیه و 7 سال تقریبا دارم ترید رو کار میکنم. خب بسیار یه توضیح میدین نسبتتون با اون خانم قلیچخانی قسمت اول؟ خانم قلیچخانی که توی قسمت اول شرکت کردن عمه من هستم و من از طریق ایشون با شما آشنا شدم. ممنون. خب اون سالی که شروع کردید چیه این کار جذاب بود؟ اینکه من کلا بازارهای مالی رو دوست دارم. چرا؟ چون کارم هم این بود و اینکه دوست دارم هر کاری که انجام میدم خیلی زود نتیجهشو ببینم. به خاطر همین کار ترید رو واقعا دوست دارم. اینکه حالا مثل من عجولی. آره همون موقع نتیجهشو میبینم. اگر موفقیت آمیز بود که خب یه اعتماد به نفسی بهم میده، اگرم نبود که به تجربه هم اضافه میشه. آدم خوششانسی هستید یا نه؟ بله فکر میکنم آدم خوششانسی. خودتون رو ریسک پذیر میدونید یا ریسک گریز، تهاجمی یا محافظه کار؟ من توی حوزه ترید بگم، آره. در ابتدا من ریسک پذیر بودم و خیلی تهاجمی وارد می شدم. یعنی این سشن که شروع می شد من سعی می کردم تو اولین فرصت وارد بشم، اما به مرور زمان که تجربم بیشتر شد یکم ریسک گریز و محافظه کار شدم. اما اثر دانین کروگر دیگه، حرفه‌ای که میشیم ترسمون بیشتر میشه. با یه تریدر ازدواج میکنید؟ البته من متأهل هستم. متأهل هستم. خب با یه تریدر شریک میشید؟ با یک تریدر شریک میشم چون که مدیریت مالی خوبی داره و پس شما بین عمتون اول ریپورتشو ببینین، اگه تریدر خوبی بود مدیریت مالی داشت بعد انعطاف پذیری بالایی هم داره. برگردید به اون موقعی که شروع کردید، چه توصیه‌ای به خودتون میکنین توی یه جمله؟ این که صبور باش و ادامه بده. صبور باش و ادامه بده. اون تاباوری زیاد باشه. بله. اگه از این کریر کاریتون، زندگی کاریتون تو حوزه ترید یه فیلم درست میکردن اسمش چی بود؟ شکست ناپذیر. کارگزاری WM دیگه داره کم کم بانک میشه، از کارگزاری داره فراتر میره. یکی از قدیمی ترین کارگزاری‌ها و یکی از بهترین کارگزاری‌های دنیاست. یه خدمت جدیدی داره ارائه میکنه که واقعا مثلش وجود نداره.
میتونید روی عددی که در حسابتون هست، بلنستون، بدون اینکه معامله بکنید یا کاری بکنید، سود سالیانه روز شمار به شما میده. درصد این سود با توجه به لولی که دارید تعیین میشه که میتونید برید توی کابینتون ببینید. این لولی هم که شما دارید بر اساس حجم معاملاتی هست که تا حالا انجام دادید که توضیحاتشو بهتون میدن. به نظرم خیلی راهکار خوبیه، هم برای موقعی که ما میخوایم دلاری بخریم نگه داریم، میتونیم اینجا نگهداری کنیم که حتی تا سالیانه 2% به ما سود بدن، هم برای اینکه داریم معامله هم میکنیم کنارش یک سودی روی بلنسمون میگیریم. از داخل لینک هایی که داخل کپشن هست ثبت نام بکنید، توی کابین معاملاتیتون گزینش رو میبینید و میتونید فعالش بکنید. اطلاعات دقیق ترش هم میتونید از پشتیبانی بگیرید. شکست نفسی. خب بریم سراغ سیستمتون. روش تحلیلتون چیه؟ داستانش چیه؟ روش تحلیلم این که سعی میکنم وقتی بازار از اون مرکز ثقلش دور بشه، چون میدونم که به مرکز ثقل نزدیک میشه، تو موقعی که به مرکز ثقلمون نزدیک میشه اون موقع بخوام ورود کنم. ورودم اکثرا سوینگیه و حرکات شارپ اصلا وارد نمیتونم بشم، اصلا نمیخوام که وارد بشم و همین دیگه. سیستمتون دنبال چه جنس حرکاتیه؟ یعنی بازار اون روز چه شکلی باشه شما خوشحال میشی میگی روز من بود؟ را بره، رنج بزرگ باشه، شارپ را بره، نورمال سوینگی را بره؟ نه، نورمال سوینگی را بره. نورمال سوینگی را بره. وین ریتتون بیشتر یا ریسک پریواد؟ یعنی قدرت سیستم رو کدومه؟ وین ریت. وین ریت. ممنون. بریم حالا مسابقه رو ببینیم چجوری میشه. اینم باید برای من زحمت بکشید. شما بکشید. اینم خدمت شما. داخل همون این قسمت بکشم؟ بین اون دوتا خدچین دیگه. آره اوکیه. بسیار ممنون. بریم حالا ببینیم امروز چه کار میکنید. خیلی ممنون از شما، برنامه برنامه خوبتون. ما رو ببرید بالا. متشکرم. بریم سراغ شرکت کننده بعدی. برومند شیخیان. خب بریم سراغ شرکت کننده دوممون، آقای شیخیان. زحمت کشیدن، از کرمانشاه تشریف آوردن. من اون موقع گفتم من هیچ جوره کرد نیستم. چیزی که دارم میگم فکر نکنید از خودم دارم تعریف میکنم، یعنی از هر سمتمو بگیرید 10 نصب برید عقبم کرد نیستم. ببخشید اینو میگم، ولی من در اقوام ایرانی تنها قومی که به شدت براش احترام قائلم کردان. حالا ممنون. ببخشید رک دارم میگم، نه واقعیت. من فکر میکنم تنها قومیه که به معنای واقعی غیرت داره. من اینقدر دوست دارم این قوم رو، در موردش مطالعه میکردم، کتاب میخوندم. مثلا کوتاه بخوام بگم، ما در اقوام کرد هیچ وقت فرزندکشی نداشتیم. غیرتشون رو صرف این موضوع نکردن که اگه دخترشون رو یکی نگاه کرد برن سرش رو ببرن. با دشمنای بزرگتر به اشکال جدیتری غیرتشون رو خرج کردن. این یه نکته کوچیکشون بود. شعوری که در این قوم دیدم، فرهنگی که دیدم، یه چیز عجیب غریبه. ببخشید نمیخوام طولانی شه. پایدار باشین. خب شیخیان در خدمتتون هستیم، یه معرفی بکنیم. زنده باشین. هر دوست داریم بگین از کجا شروع کردیم. برومند شیخیان هستم. 43 ساله، از کرمانشاه. حدود 7 سال هست تو بازارهای مالی فعالیت دارم. خب برگردید به 7 سال قبل، زمانی که این کارو شروع کردید. چیه این کار برای شما جذاب بود؟ یکیش اینه که ارتباطم با آدما کمتره این توی کار، و دوم به پول خیلی نزدیک‌تر، یعنی میشه سریع‌تر، نقدتره و راحت‌تره. تایم کاریش هم طب خیلی کمتره. آره از نظر فیزیکی کمتره، از نظر ذهنی بیشتر. خیلی بیشتر. آدم خوششانسی هستید یا نه؟ قطعاً بله. دمتون گرم. توی ترید بله. خودتون رو ریسک پذیر میدونید یا ریسک گریز، تهاجمی یا محافظه کار؟ خب مورد اول یه تست بود
تو دوره‌های اون خود دوره بله. حالا خودتون هم تعجب کرده بودین که جفتش تقریبا بودم. گفتین شما هم ریسک و ریزین یه جورایی هم تناوب بود. آره گفتین که تقریبا ندیدم، ولی خب یک کوچولو احساس میکنم ریسک پذیرترم. تهاجمی یا محافظه‌کار؟ تهاجمی. ریسک پذیر تهاجمی هم. این ریسک پذیر تهاجمی بعد از 7 سال با کسی که روز اول وارد بازار میشه ریسک پذیر فرق داره. اون یه چیز آماتوریه ولی این دیگه جزوی از خصلت شماست. میدونی چی میگم؟ بله متوجه اثر هستم. دانینگ کروگر نیستش. با یه تریدر ازدواج میکنید؟ اگه خانومم اجازه بدم بله. خب اگه اجازه ندن با یه تریدر شریک میشید. زنده باشین. حالا مبحث شوخی بود. بله حالا من خانمم یه جورایی توی کاره و درکش خیلی برام مهم و خوبه. بالا پایین خود طبیعتا هست تو بازارهای مالی از نظر روانی و روحی. بله. به خودتون موقعی که شروع کردید چه توصیه‌ای میکنید توی جمله؟ این خیلی خوبه. تمام اشتباهاتی که تو حوزه معامله‌گری انجام میدی بخشی از تکامل معامله‌گریته. اصلا خودت سرزنش نکن. آره این خیلی مهمه. بعضیا شروع میکنن تو دلشون به خودشون بد و بیرا میگن، انگار توقع دارن از روز اول درست کار کنن یا بعد 6 ماه درست کار کنن. آره این فکر کنم بهش جمله عمیقی بود. اگه از زندگیتون تو حوزه این کار یه فیلم بسازن اسمش چیه؟ تریدری با چالش‌های روانی زیاد. بسیار. خب بریم سراغ سیستمتون. یکم از روش تحلیلتون به ما بگین معامله چی جوریه؟ بله سیستم معاملاتی من تقریبا حرکت‌های تند و تیز بازارم میگیرم و یه جورایی برگشتیاشم دوری از مرکز ثقلم. خب بازار چه شکلی باشه میگیم امروز روز شماست خوبه؟ رواندار. شارپ یا نورمال سوینگ؟ نه شارپی. پس یه چیز دیگه اینم جواب دادید. سیستمتون پس دنبال اون حرکت شارپ بزرگ. قدرتش روی وین ریتشه یا ریسپری بار؟ وین ریت. سیستم رو وین ریتشه. خب اینو زحمت بکشید برای من بکشید که ببینیم چی جوری میشه. دوستان شما هم دارید میبینید، حتما چیزی که میکشید رو برای ما هم کامنت بکنید که تحلیلایی که روش داریم همیشه در خدمت شما. اپیزود سوممون که چیزایی که این بچه‌ها از اینجا به بعد بله بین اون دوتا خطچین دیگه. خب این خیلی از این کشیدن نکته در میاد تو اپیزودهای سوم همیشه میگم. خب ممنون. مثل این بانک ها این خودکارمون رو پس بگیریم. خب بریم سراغ بقیه شرکت کننده ها ببینیم چه جوری میشه. برم بریم سراغ شرکت کننده بعدی. خب بریم سراغ شرکت کننده سوممون آقای هاشمی. آقا بفرمایید یه معرفی بکنید، سن دوست دارید بگید، تحصیلات از کجا شروع کردید؟ من امید هاشمی هستم، 30 سالمه، رشته دانشگاهیم نرم افزار بوده و نوازندگی موسیقی ایرانی خوندم. 6 ساله که با این کار آشنا شدم. چه جالب. من یه نکته بگم، ایشون تحصیلاتشون رو گفت، کسایی که معمولاً هنریان، مخصوصا یه دانشجویی داشتم نقاشی میکشید، بسیار دید قشنگتر، یعنی چیزایی میبینه که آدم عادی نمیبینه، دیده قوی تره توی هنر اینجوری. ببخشید. خب خواهش میکنم. بله مثلا منم ترید آرت هنره. آره یه شهوده. حدود 6 سال است که تو این کار هستم. از بورس ایران من وارد این کار شدم، بعد از اون به کریپتو شیفت کردم و نهایتاً به فارکس کشیده شدم و 2 ساله که به نظر خودم تازه تو مسیر درست قرار گرفتم. اون روزی که شروع کردی چیه ترید رو دوست داشتی؟ چیش جذاب بود این کار؟ این کار یه جنس آزادی داره که من توی هیچ بیزینس دیگه ندیدم. دومیشم به نظرم اون بود هنریشه که توش هم توی شما اشاره کردین و یه مورد دیگه این که این کار به نظر من خیلی شخصیت سازه و بازار من خودم بسیار میگم بازار آدم ساز. هم بگم یا کافیه؟ بگو دیگه. بگم این کار باعث شد که من عادتهای بدم رو بذارم کنار، ورزش بکنم
و کلا خیلی بیشتر حواسم به خودت خودم فکر بکنی و برسی. بله. آدم خوششانسی هستی؟ از این نظر که به این کار کشیده شدم چون واقعا بهش علاقه دارم بله، ولی توی این کار از این لحاظ که یه سود عجیب و غریبی کرده باشم نه تا نه الان. اون که هیچ آدمی این کارا، این میرید میخونید نمیدونم فلان ارز و فلان موقع خریده بودید الان اینقدر پول داشتید، یه نفرم در دنیا پیدا نمی‌کنید در این کارو کرده باشه، چون منطقی نیست. موضوع الانمون نیست بخوام بازش بکنم. مثلا دارم میگم خب من خودم بیت کوین‌های $80 داشتم، بعد روی رقم اینو فروختم، اما منطقی نیست اون موقعی که بیت کوین بوده $1 ما بریم بخریمش اصلا. یعنی اون موقع کار احمقانه ای بوده. اومدم یه چالشی که مطرح کردیم در مورد WM مارکت بهتون بگم. ما اومدیم چالش گذاشتیم با اطمینان و اعتماد به نفس. اگر شما کارگزاری رو پیدا کردید که از نظر قدمت، اسپرد، بیمه‌ای که داره، دقت نمودار، تنوع اینسترومنت های قابل معامله و مهمتر از همه قدمت کارگزاری، اگر پیدا کردید که شرایطی بهتر از WM مارکت داشت، بیاید به من بگید. این یه چالشه. میخوام ببینیم چیزی پیدا میکنید یا نه. خودم در طول این همه سال میدونم که وجود نداره. ریسک پذیر هستی یا ریسک گریز، تهاجمی یا محافظه کار؟ اوایل که به شدت ریسک پذیر بودم، ولی الان قلباً باور دارم هر اتفاقی میتونه بیفته و الان واقعا ریسک گریزم، ولی تو معاملاتم من تهاجمیم. تهاجم. آره. تند و تیزتر تند و میگیری. تیز. بله. البته بچه‌مون 1 ماه ازدواج کرده. آره، نه من این 1 سوال ماه الان ازدواج. نابجاست اصلا. ولی با یه تریدر ازدواج میکنی یا شریک میشی؟ به نظر من ازدواج که اصلا، حالا من که 1 ماه ازدواج کردم، چون زندگی خیلی کسل کننده میشه اونجوری، چون زندگی ابعاد مختلفی داره که یه انسان خب. باید تجربه کنه. شریک چی؟ شریکم نه اصلا. نمیشه. اصلا اعتقادی ندارم. نه. برگردی به اون موقعی که خود شروع کردی، تو یه جمله چه توصیه‌ای به خودت میکنی؟ آروم باش، خودتو غرق این کندلا نکن که زندگی کردن و یادت بره. لذت ببر از زندگی. زمان درست اون اتفاق برات میفته، اتفاق خوب. از این سالهایی که در این کار فعالیت داری میکنی، یه فیلم میساختن اسمش چی بود؟ همه چیز با یه رویا شروع شد. چه قشنگ. خب بریم سراغ روشت. یکم از روش تحلیل و معاملات به ما بگو. روش من پرایس اکشن کلاسیکه و من با الگوها معامله میکنم. سعی میکنم چارت رو کندل به کندل بخونم. اگه ستاپی دیدم که با شرایط پرایس اکشن جور بود و کندل ورود بود، یه تیک بالا یا پایینش وارد میشم. دنبال چه جنس حرکاتی هستی؟ من سعی میکنم همه نوع پرایس اکشنی رو ترید کنم که توی اون زمان درست روی اون نماد درست باشه، ولی خودم حرکات تند و تیز یا برگشت‌های تند و تیز اوپنو ترجیح میدم چون ریسک ریوارد خوبی داره. خب همین می‌خواستم بپرسم قدرت سیستمت رو وین ریت یا ریسک ریوارد؟ خودم دوست دارم که به وین ریت تمایل داشته باشم چون باعث تاب‌آوری و موندگاری میشه، ولی اکثر مواقع من خودم ریسک ریواردیم. یعنی پس سیستمت قدرتش رو ریسک ریوارده، بله. ولی خودت دوست داشتی که روی وین ریت. بله. خب بریم این نمودار رو برای ما بکشید. بچه‌ها اینجا که میان تازه متوجه میشن چقدر این ضبط برنامه سخت. اون فیلمو که شما الان دارید خیلی ترتمیز و ادیت شده میبینید به اون سادگی نیست. خب اینو برای ما میکشی بین اون دوتا خطچین. اوکی. ممنون. قربان شما. خب بریم با یه نفر دیگه هم آشنا بشیم، بعد بریم سراغ اصل کاری مسابقه. بریم سراغ آخرین شرکت کننده امروزمون، بعدش بریم سراغ مسابقه. آقای عماد تاجیک. خیلی هم اذیت شد، سرما دوست نداره، اینجا سرده، چون گرمایش رو روشن می‌کنیم صداش نویز میده، لپتاپش هم مشکل داشت، منم کچل کرد، یه کوچ می‌خواد. خب بگو یه معرفی بکن. عرض سلام دارم خدمت شما و همه بینندگان و جامعه معامله‌گری. عمادالدین تاجیک هستم، 29 ساله که 4-5 ساله در بازار مالی فعالیت دارم و فعالیت من و استارت کارت من با خود شما بوده.
ممنون، مرسی. قربان شما. اون برگردی به اون 6 سال پیش که شروع کرده بودی، چیه این کار برات جذاب بود که گفتی میره اومدی تو این کار؟ قطعاً پول. یعنی هر کسی که اولین چیزی که میخواد تو بازار مالی ورود بزنه میگه برم پول داشتم بتونم. اون آره، ولی منظورم اینه چرا فکر کردی پول از این راه در بیاد بهتره؟ من اوایلش توی بورس ایران بودم، بعد دیدم بورس ایران یه لیمیتد و یه محدودیتی داره. من احساس کردم حیف میشم تو بورس ایران، گفتم بازار مالی برای من مناسب تره که توی به این فکر افتادم بازار که جهانی بازار جهانی بتونم فعالیت کنم. بورس ایران بهتره چون اونجا زیاد تکنیکال پذیر نبود، یعنی محدودیت هم آره، یعنی صف فروش و صف خرید و اینا بود، زیاد با ذائقه من خوش نمی اومد که ورود کردم به بازار مالی جهانی. بله. خودت آدم خوش شانسی میدونی یا نه؟ توی زندگی روزمره بله، ولی تو بازار مالی نه. تو بازار مالی هیچ که خوش شانس بازار مالی اصلا، یعنی حس هیچ میکنم کسی تو بازار مالی خوش شانس نیست. اینو جدی میگم. ریسک پذیری یا ریسک گریز، محافظه کار یا تهاجمی؟ میتونم بگم میانه رو و تهاجمی، یعنی نه خیلی ریسک گریز نه خیلی ریسک پذیر، میانه رو ولی تهاجمی عمل میکنم بیشتر، یعنی خیلی محافظه کار نیستم توی معاملاتم. اون سوالم که میگفتی بپرسم، با یه تریدر ازدواج میکنی؟ قطعا آره، قطعا بله. اصلا آماده بودی بگم بگی آره. قطعا بله، به خاطر اون حمایت ذهنی قطعا بله، چون یه کسی که کنارم باشه درک کنه من چی میگم خیلی برام با ارزشه، چون شما با عوام مردم نمیتونی صحبت کنی. بله. برگردی به اون موقعی که شروع کردی، تو یه جمله چه توصیه‌ای به خودت میکنی؟ عجول نباشم، یعنی عجول تو معامله یا تو این که به موفقیت برسی؟ نه، عجول توی پروسه معامله گری، چون هرچه عجول باشی اون پروسه رو طولانی تر میکنی. دقیقاً. نمیخوام مذهبیش کنم، امام علی تو نهج البلاغه میگه عجله وقت انسانو میگیره. یه پارادوکس عجیبیه. یعنی ما اون زمانم صحبت میکردیم، شما یه مثال جالبی برای من زدین، گفتین که یه شخصی از یه مسیری میخواد رد شه، با مسیر آشناییت نداره، از یه شخصی که کنار خیابانی میپرسه این مسیر چقدر مثلا طول میکشه من گذر کنم، طرف میگه اگه آهسته برین یه رو، اگه تون بری 2 ساعت. اگه از زندگی کاریت یه فیلم بسازن اسمش چیه؟ بی پناه، بی حمایت. چه مظلوم. چون حتی در لفظ خانواده میگن ما حمایتت میکنیم، ولی توی قلبن و اعتقاد ندارم به کار من، یعنی بخوام حساب کنم جز خودم هیچ که ایمان قلبی نداره به کارم. خب بریم سراغ سیستمت. از روش تحلیل معاملات یه کلیتی بگو. یه کلیت بخوام بگم، همه چی تو خود نمودار برام خلاصه میشه، یعنی سعی میکنم با نمودار برم. مثلا بخوام حالت مثلا بگم مکانیکی بگم از قبل میدونم، پترنی معامله نمیکنم. روی چارت هر چی ببینم به چشم آشنا باشه، به تحلیل من آشنا یعنی نزدیک باشه، اون رو اجرا میکنم. یعنی از قبل چیزی برام مثل بات نه مثل ربات آره نداری، مکانیکی نه نداره. در مورد مکانیکی کاتالیکی توضیحی دادم، حالا بچه‌ها تامنیلشو میذارن، اون فیلمو ببینید منظور ما رو از این اصطلاح متوجه میشید. دنبال چه جنس حرکاتی از سیستمت؟ بیشتر حرکاتی که روندار باشه. روندش تند و تیز باشه یا نرمال نه نرمال باشه، نه خیلی شارپ باشه نه خیلی مثلا تو رنج گیر کرده باشه. یه حرکت اصلاحای معقول داشته باشه که ولی حرکت کن. آره روندار باشه، یعنی مشخص باشه، مثلا هی کف سقف بالاتر پایینتر نزنه. آها. قدرت سیستمت رو وین ریت یا ریسک ریوارد؟ روی وین ریت، روی ریسک ریوارد تا وین ریت. چرا اولش توپق بود گفتی وین ریت یا دوست داشتی وین ریت باشه؟ اشتباه متوجه شدم. آها. خب پس قدرت سیستمت روی آره ریسک ریوارد. بسیار. خب این نمودار هم باید برای ما بکشی. خدمت شما. مرسی شما. من میتونم روند کلی هم کنار بکشم که روند من اینه دیگه. خب همونو کشیدی دیگه. آره یه جایی شروع کردی یه جایی تموم شده. آره. خطت اون میشه روند کلیش. صعودی نزولیشو اونجا میبینیم دیگه. آره. خب همین. بله. یعنی منظورت یه بالا زده یه اصلا بالا بعد میرزه. بسیار. خب خیلی خوش اومدی. مرسی از شما. بریم سراغ مسابقه ببینیم بچه‌ها امروز چیکار میکنن. بریم. اولین قانون ما اینه 45 دقیقه
سشن داو جونز و نزدک رو قراره که معامله بکنیم. پایان این 45 دقیقه معاملات باز در لحظه قراره که بسته بشه. این از نظر تایمینگمون. نمادمون گفتیم داو جونز و نزدک. برای مسابقه هم این سشن و این دوتا رو ما انتخاب کردیم چون که گام بزرگتری دارن، انرژیشون تو سشنشون تخلیه میشه و خیلی قشنگتر میتونست باشه. یعنی ذات بنیادیشون با مسابقه ما همخونی هم داره. یه داستان دیگه، من میخوام یه کاری بکنم، یعنی قوانین رو با هدف این گذاشتیم که شخص بتونه رئال در این مسابقه بیاد بالا. خب یعنی راههایی که ما میتونیم ابیوز بکنه شخص یا دور بزنه یا شانسی بیاد بالا رو تا اونجایی که میتونیم کاهش بدیم، ببندیمش، هرچند که بالاخره در مسابقه، هر مسابقه یکم شانس دخیله دیگه. پس ما اینجا اومدیم برای اینکه یه کسی یه تریدی رو نگیره باهاش بره و بعد بشینه بقیه رو نگاه کنه، یه قانون دیگه گذاشتیم. حداقل باید 2 تا ترید انجام بدن همه و شخصی که حتی سودش بیشتر باشه اما با یه دونه معامله باشه نمیتونه که برنده بشه. این از این. همه اوردرهایی که میگیرن برای اینکه ما بتونیم اشخاص با ریسکشون بازی نکنن، با حجم بازی نکنن، همه باید با اون رباتی که خودم حالا درستش کرده بودم، کار خاصی هم نمیکنه، فقط اوردر میگیره، حجم محاسبه میکنه، همه باید با اون پندینگ بذارن. ورود لحظه‌ای نداریم چون اونجا یکم شانس هم سر این که من با دست بزنم تا تیک تو سرور بشینم ایجاد میشه. همه باید پندینگ بذارن. با اون ربات ریسک همه رو هم یکسان دادیم 5%. از نظر فنی بچه‌ها محتوای خودم هست، ریسک قرار نیست عدد ثابتی برای همه باشه، اینجا مسابقه است، اینو درک بکنیم. پس ما 5 رو به همه دادیم که کسی نیاد یه حجم عجیب غریبی هی بزنه و باهاش بازی بکنه. یه قسمتی اضافه کردیم به مسابقه که دیدید یا قراره ببینید. نموداری پرینت شده، یک قسمتیش رو قراره با خودکار برای من بکشن که 2 مدل این امتیاز داره که این امتیاز به شکل 2.5% از حساب که $10,000 یعنی $250 روی حسابشون اعمال میشه که با التزام به اون ما ببینیم برنده کیه و سود کی بیشتره. درسته؟ 2 مدل بهش ما امتیاز میدیم. 1 جهت کلی، اگه فقط صعودی در جایی یا نزولی بودنش رو درست تشخیص بده 2.5%، اگر چگونگی حرکتش رو هم درست بتونه برای من رسم بکنه 2.5% مجدد به حسابش اضافه میشه. قوانین مسابقه ما این هاست، سعی کردیم پیچیدش نکنیم. میشد درودان رو آورد توش، میشد پرافیت فاکتور رو آورد توش، میشد چگالی سود رو آورد توش، ما پیچیدش نکردیم، گفتیم هرچی ساده تر باشه بهتره. اگر احیانا در اپیزودی همه منفی باشن برنده کسیه که منفی کمتره و اگر احیانا روزی همه یه دونه ترید داشته باشن اون قانونی که همه باید 2 تا ترید داشته باشن لغو میشه ناخودآگاه. اما قانون اولیه اینه که حداقل باید 2 تا ترید داشته باشن. قوانین مسابقه ما همینه، سعی کردیم زیاد پیچیده‌اش نکنیم. خب 3 دقیقه مونده بازار باز بشه، بریم ببینیم امروز چجوریه. یه حرکتی هم قبلش زده که حالا میگم بچه‌ها عکسشو بذارن ببینید، ولی پاپ آپ نیست، یعنی به واسطه خبر نبوده و روی سشن آمریکا هم نبوده، چون ما الان تو سشن بورس آمریکا هستیم. بچه‌ها تو این 3 دقیقه‌ای که مونده بازار باز شه صحبتی دارین؟ معامله در شرایط سخته، بازار تمیزی نیست، تمرکزم یه ذره آره به خاطر اون کندلی که زد یه ذره نوساناش زیاد شد. تمرکز چی گفتی؟ میگم یکمی تمرکز سخته اینجا. آها داره درگیر حواشی ضبط آره. میشه. یه ذره هوا سرده، فقط هوا هم سرده. خب دیگه شما نمیخوای پاشی؟ من الان نه. الان به ما گفته که وسطش امکان داره پاشه، گفتیم راحت باش. شما خانم خوبین؟ بله اوکی همه چی مرسی. اسکرین رکوردر روشنه دیگه؟ بله. خب یه تمرکز بکن، یعنی چجوری شروع میشه بعد وسطش وقت داریم صحبت. این همه استرس داشتی الان منو نگاه می‌کنی ریلکس شدی؟ آره نه آخه داره بازار شروع میشه من تو سوال داشتی همش. من بحث منتوره رو اوکی نکردیم.
من امروز اومدم یه منتور فری بگیرم. چالش‌های زیادی اومدن تو برنامه. چی؟ میگم با چالش‌های زیادی اومدن تو برنامه. ولی آره یه پوانی باید به من تعلق بگیره. واقعا من با شرایط سخت دارم معامله میکنم. سرد امروز. هم سرد، لپتاپ خودم نیست. بعد آره لپتاپ خودش نیست، البته تقصیر ما نیست. اسکرین رکورد خودش درست کار نمی‌کرد. یه هفته است گفته بودم، امروز صبح فهمیده. لپتاپ استودیو رو. خب داره شروع میشه. 30 ثانیه. 30 ثانیه. شروع شد. خب شروع شد. اذیتتون نمی‌کنم. چند دقیقه رو بگیرید، آرومتر شد صحبت می‌کنیم. یادتون باشه که نگه داشتن سود یه بحثه. امکان داره همتون منفی بشید. اون کسی که میبره که منفی کمتره. میخوام بگم رفتید منفی شدید، اتفاقی افتاد، نزنید خرابترش بکنید، به این فکر بکنید مثل ترید عادی. منم نگاه نمی‌کنم. یه نکته بگم برای اینکه بدونید. ببینید این زمان 45 دقیقه‌ای که کار میکنیم همش رو بخوایم به شما نشون بدیم اصلا شدنی نیست. 4 تا 45 دقیقه باید نشون بدیم که توش پر از سکوته و پر از هیچی نیست. یادتون باشه هر کدوم از افراد به محض اینکه اوردری میذارن تصویر خودشون و مانیتورشون رو شما میبینید. یعنی همه اوردرهایی که میذارن رو شما میبینید. دیگه بقیه جا موقعی که دارن نگاه میکنن چیزی نیست، اونا رو ما در ادیت میبریم اصطلاحاً و اینجوری. الان که این ویدیو رو داریم ضبط میکنیم قسمت اولمون تازه پخش شده و خیلی خوب بوده، خیلی لطف داشتید از نظر اینکه تماشا کردید. کم کم صدای اوردراشون داره میاد. الان داشتم توی دستگاه سویچ تصویر بچه‌ها رو می‌دیدم، شما هم دارید می‌بینید که چه جوری زل زدن به نمودار. یاد یه موضوعی افتادم. اون فیلسوفمون که هر قسمت یه چیزی میگه، یه جمله داشت میگفت که اگر در زندگی عاشق چیزی نباشی آخرش باید عاشق داروها بشی. من فکر میکنم بازار مالی مثل یک انسان زیبا میمونه که اگه فکر کنه ما به خاطر پولش دوستش داریم رهامون میکنه و ناراحت میشه. بچه‌ها رو داشتم میدیدم، نمیشه عاشق بازار و این کار نباشی و اینجوری بهش زل بزنی و درکش کنی و ببینیش و بفهمیش. به خاطر پول نیاید تو این کار. ما هممون میخوایم پول دراریم، اینو میدونم، اما اولویت نباید پول باشه تو این کار. یکی از چیزایی که متاسفانه ما تو کشورمون همیشه باش درگیریم بحث اینترنته. طبیعتاً کارگزاری هم که باش کار میکنیم خارج از ایران مشکل داریم. متاسفانه شاهد بودیم در برهه‌های زمانی که اینترنت ها رو قطع کردن یا محدود کردن. محدودیت‌های جدیدی هم که مدل‌های جدید بود میذارن. یه اتفاق خوبی که WM مارکت برای ما رقم زده اینه که اومده از 2 سال پیش سرورهای جدید برای ایران ایجاد کرده که اولا فیلتر نمیشن و حسابهای ریل مخصوصا نیازی به فیلتر شکن نداره. دوما حتی با دستکاری‌های DNSی که متاسفانه در ایران ایجادش کردن دیگه همخونی داره و درست انجام میشه و فکر میکنم این برای مایی که کارمون با اینترنته خیلی خیلی مهم و ارزشمنده. آره اون حرکتی هم که زده پاپ حساب نمیشه، چون در سشن نبوده که بگیم انرژیشو اونجا تخلیه کرد.
یه نکته بگم، این صدای تق تق نمیدونم مال کیه میاد، داره اوردرها رو میبنده میذاره، بقیه هول نشید حالا باش چی داره میگیره. شاید داره ضرر میکنه، شاید داره سود میکنه. آن سرشو چون گفتم ضرر سرشو تکون داد، سودو گفتم سرشو تکون. خواستی پاشی راحت باشه. اوکی. مجلس بیریاست، پاشو بشین. دیدین درد نداشت، ترس نداشت، ریلکس شدین. انگار نه انگار 7 دوربین داره میگیره ازتون. خوبه جناب سعیدی درادان نده و اینه من بعد بلند میشدم میرفتم. توی کار ما جوجه رو آخر پاییز میشمرن. اپیزود یکو دیدین دیگه، الان پخش شده کن. تا شما از کجا میدونی؟ اگه همه منفیشن، اونی که منفیش کمتره میبره. من مشکلی با این ندارم اگه میخواید نتیجهتون رو به بقیه لو بدید، ولی خب شاید روتون تاثیر بذاره. ولش آخرش معلوم میشه. شما که دانشجو من بودی دیگه. بله. من برات زیادش میکنم. یه بعضیا پشت پرده. آره بعضیا تو قسمت اول منم توپق میزنم. تو قسمت اول کامنت گذاشته بودن، یکی نوشته بود نمیدونم بروکر یه کاری کرده همه مثبت شدن. دقیقاً بروکر چیکار میتونه بکنه که مثبت شه منفی؟ مثلا من چیکار میتونم بکنم؟ از قبل پندینگ گذاشته بروکر. آره. مثلا به خاطر اینکه مثلا شما مثبت چی باید نمودار رو یه کاری بکنه کل مشتریاش مثلا نمودار همه بره بالا. توهم توطئه در ما قویه. دایی جان همش دست خودشونه. فکر می‌خوای من رو بزنی؟ نه. خوبی؟ خدا رو شکر. تا ماشاءالله قدت بلند. آره. صداش هم قشنگ. ما پشت صحنه برای من یه دونه این پله کونا می‌آوردم هم قد بقیه میشه. آقا این حرفا چیه؟ بحث اینه که اون حرکت شارپ رو میکنه انرژی خالی میشه، به زمان سشن میرسه تقریبا میره این توی آخر رنجی. انرژیش تخلیه نشد. میشه گفت حالا نه یه لحظه زده تو سشن نبوده که. اینش جاش مهمه دیگه. خب بحث اینه که مثلا خبری هم نبوده که همچین مثلا حرکتی زده. خب همون دیگه تو سشن هم نبوده، برای همین اون چیزش نمیکنه. من یه نکته رو بارها گفتم دوباره بگم. اینجا شرایط بچه‌ها خیلی سخته. حالا جدا از اینکه امروز سرده، ولی دور از شوخی استرسشون، همدیگر رو نگاه میکنن، قوانین مسابقه، عوامل، این پشت، همه داستانی که داریم، واقعیت اینه که تمرکزشون افت میکنه. این رو درک بکنید و خیلی سخته براشون. سله آماده است بیاد پایین دومیش افعال بکنم. ولی این نوع ورودا که تو کلاس یاد گرفتیم 90% ضرر رو فیلتر میکنه. شاید بگم 99 تا. ممنون، مرسی که تبلیغ ما رو میکنی. یه بار دیگه بگو. نمیدونم گرفت قشنگ. یه بار دیگه قشنگ با صدای رسا. این ورود کندلی 90% استاپا رو جلوگیری میکنه. این بس این امتیازمون رو بیشتر کنید. بله. یه $500 حساب. سله من حالا به دوستان میگفتم ما 4 تا گروه 4 نفری دیگه، درسته؟ تا الان بله شما قسمت شما. به هر کی نفر 100 خورده میرسه گفتم خدا بده برکت میذاشیم جیبمون میرفتیم دیگه. هر کم تو پیجش یه استوری در مورد وینزور مارکت میذاشت حلال میشد پوله. WM عالیه. امتیاز دارم. چه WMی؟ من تیپی هم بخوره دیگه نمیذارم کسی ترید بزنه. من دیگه جفتش فعال شد، چه تیپی چه استاپ همینم دیگه میرم. یه داستانی که هست یه جایی به بعد نگرفتنم انتخابه دیگه. میخواید بله. بگیرید بله
یه داستانی که همیشه تو ذهن منه این که مثل پر سبک باشین، اینجا واقعا صدق میکنه. من خیلی روی یه جهت پافشاری کردم، این باعث خیلی اختلالا شد. این که دو طرفه سوگیری کنی خیلی بهتره، تعصب نداشته باشی. دقیقا. چرا حالا الان هول شدی؟ تو اون لپتاپت هم داستان شد، من احساس کردم یه شوک روانی بهت وارد شد. من حالا توی معامله گری اون سایکولوژی رو خیلی بیشتر قبول دارم. من خارج از اتاقم، توی نمیدونم هیچ جا دیگه مثلا فقط تو اتاقم معامله میکنم، نه مسافرت نه مهمونی. درستش یعنی گردنم هم بزنن، من خارج از اتاقم هیچ موقع ترید نمیکنم، چون میدونم لوپ تو اون زلره حتما میرم. چون چند بارم این خاطره بعد برام اتفاق دیگه خارج از اتاقم زیاد کال مارجین شدم، اصلا خارج از اتاقم معامله نمیکنم. من بهم میگم مسابقه است دیگه. آره، برنامه ساختی، وگرنه من خودم همینو گفتم. چون ماشاءالله در فضای مجازی محتوا درست میکنن، با گوشیشون میرن رستوران، دیدیم مسخره بازی رو، غذا خوردیم اینقدر ترید کردیم، یعنی اصلا رستوران طرف پشت ماشینش نشسته، شیشه رو داده پایین برای ماشین بغلی، آقا سیگنال رو دادیم، آقا مواظب باش تصادف کنه. سیگنال چی؟ ما خدایان پیش بینی طلا تو آینده این پشت ماشین حالا سیگنال من نمیدونم، من خودم شخصا نمیتونم. اینا نمایشه، دروغه. نه واقعا درستش هم یه فایل صوتی دارم، نه در یوتیوبه که الان تامنلش رو براتون بذارد، آیا ترید موبیلیتی دارد. اینو کامل واقعیتش رو توضیح دادم که این گونه نیست. اینجا مسابقه است دیگه، برنامه‌ای ساختیم و قوانین خودش رو داره. این اتفاقا خیلی کمک میکنه به جامعه معامله گری که همه درک کنه پشت گوشی پشت ماشین حوصله‌مون سر رفته، حالا یه معامله بزنیم، حالا رفتیم باشگاه میخوام جمع کنیم روی ترید میل معامله نزنیم. اکثرا فکر میکنن که آقا هر جایی میشه مثلا معامله زد، ولی خب من دیدگام اینطوری نیست. کار حرفه‌ای یا نیست، یه حرفه‌ای شعاف مجازی بابا پشت این میز سمسایده ساده نشونش بدن به نفعشونه دیگه. اصلا تو با بزرگترین بازار مالی جهان بعد پشت فرمان یا با گوشی شده. حالا اولاش یه جورایی خود طبیعتا ما خودم ایجو بودم دیگه، یعنی با گوشی معامله انجام میدادم. بعدا متوجه شدم که اصلا ایجو نیست، اصلا دید نمیده. بعد فرم کندلاش خیلی متفاوته، اصلا نمیشه. کندل شارپی میزنم میای تو لپتاپ نگاه میکنی اصلا هیچ حرکتی نکرده بازار. دقیقاً. من میتونم بلند شم؟ بلند شی چیکار کنی؟ پیرونی هوایی بخورم. من همه کارامو کردم دیگه، معامله‌ای ندارم، همه پندینگام فعال. و آقای سعادتی میتونن پاشن؟ شما نظرتون در مورد احتیاط چیه؟ به نظرم احتیاط خیلی خوبه، ولی در قالب احتیاط راحت ما نبندیش. نه بابا، نه بابا. ما آقا اینو اگه مثبت کنی بغل یه در ریاضیات هست که مثلا منفی در منفی. شما کمی کف نه معاملت باز نشده. من جفت معاملش باز شده دیگه، همین دوتا دارم. ولی خب یه جورایی واقعا مشخصه، ولی فعلا من دارم سقف‌های پایین‌تر و کف‌های پایین‌تر میزنه. اینو باید رد کنه حتما، و اینم اگر بیاد پایین فیک بریک اوت و از نظر من اینجا بیاد پایین اینجا رو میبینم. حالا مشخص نیست فعلا، حرکت کندلای برگشتی کمی پرقدرت‌تره، ببینم چه میشه. کار ترید تموم بشه اسکرین رکورد میشه استاپش کرد؟ نه اوکی. بذارید آخر 45. بله متوجه هستم. خانم شما هم هی داری اونو ضبط می‌کنی دیگه. بله. من یه نکته هم بگم، حالا سیگارم اگه آدم میکشه یقینا هیچ تریدر حرفه‌ای از پای سیستمش پا نمیشه. ما اینجا متاسفانه به علت اینکه تصویر دود میاد اینجا خب نمیشه کشید و بچه‌ها باید برن بیرون استعمال بکنن. این بابت اینه.
سوال نشه براتون. آقا بدآموزی هم داره اینجا بدآموزی هم داره. آره. بسیار ضررآور و زیانبار. خطر. بریز دیگه. رنگ رخسار خبر دهد از سر درون. دیدار الان یه کمی خود جان جناب گرفت. سعدی بود. اینا همه بهونه است. دیگه بالاخره یه جا بخونیم قانع کنیم یا نه؟ اومدیم خودتون رو آره. ببینیم. خیلی بامزه است. ها مثبت میشن، حضورا فعال میشه، میرن همه پر خوشحال، حرف بله. میشن، نه من میخندن. خدایی همیشه پر حرف ضررم بودم. نه من واقعا هم اینجوریم. ببندین لطفا همه رو. اسکرین رکورد همه رو ببندین. این یک اسم دقیقه نباید اول تموم معاملات شه، هرچی دارید آره. ببند. تو بازی ترید برنده میشیم، روی موجهای کریپتو میریم، با بیت کوین قهرمان میشیم، بازار سهام سود رو میگیریم، هر روز یه راهکار تازه داریم، با استراتژی و پیش میریم، فارکس هم مثل یه دنیاست، پولا تو جیبمون پر میشه، رقابت دنیای ترید سخته، اما ما میدونیم که چطور برندشیم، کریپتو کارنسی بیت کوین رو در دست، با قدرت تو این مسابقه